سلام، خسرو هستم. امروز میخوایم با هم دیگه ماکارونی خیلی خوشمزه درست کنیم. درست کردنش ساده است. ظرف 15-20 دقیقه میتونید درست کنید و حداقل مواد اولیه داره. دستورش هم از دوست عزیزم مجده یاد گرفتم. یه کوچولو هم بدون اجازهش یه تغییری بهش دادم. بریم که بهتون نشون بدم چجوری درستش میکنیم. موادی که لازم داریم برای درست کردن این ماکارونی گوجه فرنگی هست. از این گوجه های کوچیک که استفاده میکنم رنگیش قشنگترش میکنه. پنیر فتا لازم داریم، سیر لازم داریم، نمک و فلفل و روغن زیتون، یکم ریحون تازه و پودر چیلی. پودر چیلی تنها چیزیه که من اضافه کردم به دستور مجده. درست کردنش خیلی ساده است. یه ظرف پیرکس یا ظرفی که بتونید توی فر بذارین باید بردارین. این پنیر رو میتونید بذارید وسطش یا میتونید کوچولو کوچولوش بکنید اگه دوست داشته باشین. این گوجه فرنگی ها رو میریزین دورش. بازم اگه دوست داشته باشید میتونید گوجه ها رو از وسط نصفش بکنید. سیرم یا با چاقو ریز ریز خورد کنید یا با این دستگاه های پرس. سیرم که خورد کردین همینطوری میریزین روی گوجه ها. یکم بهش نمک و فلفل میزنین. بستگی به شوری پنیرتون باید اندازه نمک و فلفل رو تنظیم بکنین. آخرم اگه دوست داشته باشین یکم پودر چیلی میزنین که یه ذره تندترش بکنه. بعدم روغن زیتون. خب اینو باید بذاریمش توی فر که پنیرش آب بشه و گوجه هاش پخته بشه. بعد برمیگردیم نشونتون میدم که باید چی کار بکنیم. همزمانی هم که اینو میذاریم توی فر باید آب بریزیم توی قابلمه و بذاریم که آب جوش بیاد. یکم بهش روغن زیتون و نمک اضافه میکنیم. این قدر نمک. یه همش میزنیم و میذاریم که آب جوش بیاد. خب الان میخوایم ماکارونیمون رو درست کنیم. روشا اومده که بهمون کمک کنه. یواش یواش می‌ریزش داخل. ماکارونیمون رو باید بذاریم قشنگ بپزه. میتونید یه دونه از ماکارونی ها رو در بیارید، بین دوتا انگشتتون فشار بدین. وقتی که دیدین قشنگ نرم شده یعنی ماکارونیتون کاملا پخته. یا میتونید بندازش رو دیوار ببینی اگه چسبید آماده است. از اون تقریبا آماده است. چند تا دونه برگ ریحون روشا خورد میکنه. بعد غذا رو میارم. افرینمو دیدین؟ خب الان گوجه هامون پخته و پنیرم تقریبا آب شده. خب بعد این گوجه ها رو با چنگال له بکنیم و بعد با پنیر قاطیش بکنیم. تو میخوای بکنیم؟ بعد این داغا موضوع باش دستت نخور. گویی داره. گوشو میده؟ دیدنیز بگو. باید شما بکنم؟ منم بهتر از تو میکنم. حالا ریحونه رو هم بریز روش. بذارم پنیر پارمیژان. این پنیرمون پارمیژان و رجیانو اصل پنیره. تو مرحله آخرم باید ماکارونی رو یا اسپاگتی رو یا پاستا رو چی میگن بهش اضافه کنیم. خب اینا رو یه همی باید بزنیم و دیگه آماده خوردن. یه چند تا دیگه هم از اینا میکنیم و میذاریم روش. آره.
بذار روش. اینجوری آره. اینجا هر جا دوست داری. اینجوری بذارم پنیر. پنیر. غذامون آماده است، الان میتونیم امتحانش کنیم. چون که یادم رفت بهتون بگم دمای فر بود. دمای فر رو اگه عجله ندارین بزنین روی 350 درجه. بالوش 25 30 دقیقه طول میکشه گوجه و پنیرتون بپزه. اگر هم میخواین سریعتر درست کنین رو 15 20 دقیقه میتونید دما رو ببرید بالاتر. به چه بویی، چه عطری. چطور بود؟ مگه سواله عالی بود دیگه. امیدوارم که این غذا رو درست کنید، از خوردنش لذت میبرین. حتما لایک و سابسکرایب یادتون نره. ویدیو رو با دوستان و فامیلتون شیر بکنین، برامون کامنت بذارین، خیلی خوشحال میشیم. این دکمه زنگوله پایین هم بزنید که ویدیو جدید رو سریع ببینین. تا هفته بعد خداحافظ. بریم. خب باید این گوجه ها رو با چاق برای این پرژینش رو باید برداریم. حالا کوکینگه. این پرژین که نیست. نیست؟ نه. اگه تعدید درست کرده بودی بعدش پرژین شد. من یه ایرانی درست کنم، ایرانی نمیشه بازه؟ نه. باید قبل از اینکه اون کارو بکنیم بعد بندازیم رو دیوار ببینیم اومده است یا نه. خب خیلی داغه. خب حالا اینو میندازیم رو دیوار ببینیم آماده است. آماده است. چیکارش کنیم؟ بیا. حالا اونجا میمونه. همه باید سازه؟ ریخت. اینجا میمونه تا بره پایین. کتک تکه میخوریم؟ هیچ تکه گند نزنین لطفاً به در. بابا برای ببینیم میچسبه. نگاه کن. چسبید؟ آره من بعد بندازمش. تو نمیتونی. بابا یه سوالی دارم. اصلا ریلیتد نیست. چرا آمریکایی من اینقدر نمک میزنن؟ آمریکایی نمک میزنه؟ خیلی. واقعا؟ مثلا گوردن رمزی که اینقدر نمک میزنه چرا میزنه؟ بلده دیگه بابا وارده. حتما بهتره که بزنه. از همون آماده است و میتونیم 50 درجه هلوش مثلا 25 دقیقه 30 دقیقه طول میکشه تا برنج. میدونی دستور مال کی بود؟ نه کی؟ مژده. مژده؟ کنم از دستورا مال تو نیست نه؟ دوستان و فامیلتون شیر بکنین، لایک و سابسکرایب که گفتم. لایک چی گفتی؟ سابسکرایب. چی مدل چیز پیچوندی من روحانی. خب امیدوارم که این غذا رو درست کنید، از خوردنش لذت ببرین. خیلی غذای خوشمزه ایه. لایک و سابسکرایب یادتون نره. ویدیو رو با دوستان و فامیلتون شیر بکنین، برامون کامنت بذارین. اون چه صدایی بود اون واسه؟ رفت توی آی. از اول. خب امیدوارم که این غذا رو درست کنید، از خوردنش لذت. برای